سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوام یک وبسایت رو بهتون معرفی بکنم که میتونه خیلی خوب و کارآمد باشه برای کسایی که کار ادیت ویدیو انجام میدن، به این دلیل که یک سری ساوند افکت های صوتی رو در اختیار ما میگذاره با کیفیت بالا که میتونن خیلی تاثیر بذارند برای بهتر شدن کار ما. اسم این وبسایت ساوند اسنپ هست که من لینک اون رو توی قسمت دیسکریپشن یا توضیحات قرار میدم و همونطور که میبینین اینجا یک سری کاتگوری‌هایی رو برای ما مشخص کرده. برای مثال صدای باد، صدای پا، صدای آمبیانس یا محیط و چیزایی از این دست. و یک اتفاق خیلی جذابی که وجود داره اینه که در قسمت لوکیشن برای شهرهای مختلف یک سری ساوند افکت هایی رو گذاشته و همینطور شما میتونید توی قسمت سرچ هر چیزی که مد نظرتون هست، برای مثال من اینجا لاف رو سرچ میکنم و اینجا افکت های متعددی رو برای من میاره و نکته جالبی که در موردش وجود داره اینه که اینها رو با کیفیت MP3 و حتی کیفیت ویو در اختیار ما گذاشته. فقط تنها کاری که شما باید انجام بدین اینه که یک اکانت رو بسازین، ایمیلتون رو وارد میکنین و بعد از اون میتونین تمام این ساوند افکت ها رو دانلود بکنین و استفاده بکنین. خیلی خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدین. خوشحال میشم اگر کانال ما رو سابسکرایب بکنین و ممنونم ازتون.